درود ویژه خدمت دوستان و همراهان کانال دازور ترینینگ. دازور علی هستم خدمت دوستان کانال. همینطور که میبینید در یک محیط فوق باستانی، نه باستانی، فوق باستانی محیطی هستش. تپه باستانی روبرومون، البته کیلومترها راه اومدیم تا به اینجا رسیدیم. راه زیادی بود تا به این منطقه باستانی برسیم. دوستان عزیزم، همینطور که مشاهده می‌کنید در بخشی از مونتا علیه رشته کوه زاگرس هستش. تمدن 7000 ساله است که گویا دهه 30 دکتر آلن زاگارب آلمانی با یک تیم بسیار قدرتمند اینجا را دست به کاوش زدن برای ثبت در یونسکو و میراث جهانی. همینطور که در این محیط میبینید این تپه و دلیلش که اینجا واقع شده و طبق علم باستانشناسی به چه دلیل بوده. همیشه دنیای باستان در جای حاصلخیز، زمینهای حاصلخیز، آب، رودخونه های دائم و محیط های بسیار باید چندین چیز دست به دست هم میدادن تا یک محیطی برای یک حکومت، برای یک پادشاه و برای ادامه اون حکومت الزامی باشه، یه جا باشه که بتونن چنین بنایی ها دایر کنند. همینطور که میبینید این تپه، حالا ما از فاصله دور داریم به این تپه نگاه میکنیم. دوستان عزیز، فاصلمون دور هستش. تپه بسیار باستانی هستش. دوران تپه همراهان گلم بسیار باستانی، پیش از تاریخ و با کاوش هایی که دکتر آلن زاگارب اینجا انجام داده به نکات بسیار مهم و پیچیده ای از تمدن، بخشی از تمدن ایران پی بردن. اینجا زمین های حاصلخیز زیادی داره، بسیار منطقه خوش آب و هوایی هستش و در ضمن مقبره ها، از دوستم خواهش میکنم مقبره ها رو هم بگیرن. مقبره های باستان در چنین محیط هایی از خود حاشیه تپه، حالا به چه مناسبتی، به چه دلیلی حاشیه این تپه قبرستان بسیار بسیار مهمی هستش. بعد حالا دوستان میتونن هم تو فیلماشون زوم کنن ببینن این تیکه کلا قبرستان های مهمی هستش که شرایط دستگاه زنی در چنین مناطقی خدمتون عرض خواهیم کرد. اینجا پر است از آثار زندگی، سفال هایی با دوران های مختلف. دوستان عزیزم، خدمت عزیزانم عرض کنم فقط دقت و حوصله میخواد که شما بتونید در چنین مناطق بسیار بسیار مهم باستانی به دل هدف بزنید. این یک منطقه است که دیگه باید شما دست خالی اینجا نرید. اینجا یه منطقه است که ثابت شده است، امضای تمدن، امضای تاریخ پاش خورده، شوخی نیست. و در سر تا سر شعاع 2 کیلومتری این قلعه، خود این تپه باستانی، از دوستان خواهش می‌کنم رو تپه رو بگیره. همین تپه‌ای که شما دارید می‌بینید روی ما، اگر تا شعاع 2 کیلومتری ما بخوایم حساب کنیم، بسیاری از سکونتگاه‌های مختلف در دوران‌های مختلف باستانی وجود داره. گفتم از بگو دوران سنگی، پارین سنگی بخوره به ایران، بیاد تا ساسانی که دیگه پرونده ایران به کل بسته شد. خدمت دوستان عزیزم بازم عرض کنم منطقه که الان ما علیرغم این تپه به این زیبایی که میخوایم توضیح بدیم، خود این حاشیه تپه رو به رودخونه است. رودخونه در پایین دست ما حدوداً در 200-300 متری ما قرار داره. دقیقاً رودخونه از پایین تپه رد میشه. حالا ما در پارت‌های بعدی خیلی تکنیک‌های زیادتری هم داریم که اینجا خدمت دوستان عرض کنیم که چطوری نتیجه بگیرن در چنین مکان‌هایی. اینجا حتی حاشیه‌های رودخونه هم که اینا مبحث برای اطلاع دوستان از می‌کنم، جاهای باستانی شما رودخونه ها هم به صورت تصادفی اگر اومدید طبیعت گردی با دیوارهای رودخونه رو پس از بارندگی شدید یا پس از خدمت شما عرض کنم
همین آب گرفتگی‌هایی که دو طرف بدنه رودخونه رو میگیره، اینجا رو خیلی دقت کنید. ممکنه اشیاء باستانی بسیار گران قیمت و اشیاء بسیار بسیار مهمی اینجا بتونید به دست بیارید. خب دوستان، ما میریم برای دستگاه زدن. در ادامه با ما باشید که شرایط دستگاه زدن در پیرامون یک نقطه باستانی خدمت شما عرض کنیم. همراهان کانال عزیزانم، ما الان میخوایم توضیحات مفصلی راجع به محیط های اطراف تپه ها و تومولوس های باستان که به شدت دنیایی از دفینه ها توش خوابیده رو برای شما توضیح بدیم و اقدام به دستگاه زنی کنیم. شما فقط خواهش میکنم جزئیات از آنتن ها تا پایه ها رو کلا در نظر بگیرید که ببینید ما چطوری داریم کار انجام میدیم و چطوری داریم جلو میریم و چطوری داریم نتیجه میگیریم. دوستان، ما میریم برای آنتن زدن. گفتم خدمتتون شما هم از خوراک طلا استفاده میکنید بعد از خوراک نقره، چون بالاخره فلزات خودشون نشون دهنده اینه که کدوم گرونتره کدوم ارزونتره. شما با طلا استارت بزنید، بعد با نقره و مفرق ادامه بدید. دوستان عزیزم، ما همونطوری که پیرو آموزش های قبلیمون این تپه که الان شما مشاهده میکنید، ما چون تو مسیری که داشتیم میمدیم خوراک گذاریمون رو کامل کردیم. همین انگشتری که دارید میبینید و از دوستان خواهش میکنم دوباره بگیرم، ما انگشتر رو از اول دوباره پیرو صحبت اینا چون تو اتومبیل داشتیم میمدیم این کارا رو کردیم، از قبل خوراک گذاری کردیم. میایم آنتن گذاری میکنیم و اینجا بهترین فرصتی برای ما. ببین ما الان به تپه پایین دست ما قرار داره، ما مسلطیم روی خود این سازه. حالا اگر ما بخوایم با دازینگ دستگاه های بازاری ها که ولش، حجم این تپه بسیار بزرگی، ما الان از فاصله 500 متری داریم با شما صحبت میکنیم نسبت این تپه. حالا شما بخوایم با دستگاهی بازاری این تپه رو بزنید، ببینید چقدر مکافات و چقدر سخت هست. اما دازینگ چون شما فاصله طولی زیادی از تپه دارین، راحت به راحتی حتی میشه با یک آنتن یا دو آنتن فهمید چه خبره. این تپه خودش دارای اشیاء باستان، گوردخمه ها، خزانه شاهی یا اشیاء پنهان شده درون این تپه باستانی هستش. بعد میایم سراغ محیط اطراف. دوستان خیلی دقت کنید، من از دوستان خواهش میکنم دقیقا روی آنتن ها رو بگیریم. ما یه سنس میکنیم روی زمین، دوتا آنتنامون رو یه چند ثانیه روی زمین سنس میکنیم. بعد چون فاصلمون با خود تپه مناسب هستش، میایم رو به تپه یکی میزنیم. حالا نه یکی دوتا، خب من میام بالا. ببین دوستان، باز سنس آنتنا جفت عرضشوناتون بغل پاتون، شستتون روی آنتن ها سوار، دوتا آنتن میای بالا. وقتی احساس کردی بدن ترازه، دستات ترازه و از لحاظ فکری آرامش کامل داری، شستاتو از روی پشت آنتنا برمیداری. ببین دوست من، ببین دستگاه مستقیما قفل کرده روی تپه به عنوان یک نقطه، ولی یک بازی های کوچیکی داره. این یه تکنیکی که میخوام شما متوجه بشید ببینید چه خبره. مثل پاندول ساعت تو این بادی که یه جهت داره میوزه، ببین جهت وزیدن باد یه طرفه، ولی دستگاه ما شروع کرده به پاندولی زدن. این پاندولی زدن دوستان بحثش چیه؟ این پاندولی زدن نشان دهنده اشیاء زیادی هستش که در کل این تپه وجود داره. دستگاه نمیتونه روی یکیش زوم کنه چون یک قطعه در یک جای خاصیش نیست. دنیایی از اشیاء باستانی درون این تپه ما قبل تاریخ و چه پیش از تاریخ چه از 2500 میلادی تا الان ما حساب کنیم هست. اشیاء بسیار مهمی درونش هست. این نوع که الان دارن خدمتم بس وقتی دستگاهتون شروع کرد به پاندولی زدن روی یک محیط باستانی، حالا این با چش دیده میشه، شاید اصلا دیده نشه، شاید یه محیط قبرستانی باشه زیر خاک دفن
و شما دستگاهتون یه حالت پاندونی بزنید. این نشان دهنده اشیاء زیادی هست که درون این منطقه باستانی وجود، حالا چه تپه به این زیبایی و خوشگلی باشه، چه یک قبرستانی که خروارها خاک روش خوابیده باشه و مترها خاک روش باشه. ما دوباره برمیگردیم حالا محیط اطراف ها. ما میایم از شرق تپه را یه دستگاه میزنیم. ببینید تو شرق تپه، ببینید ما میخوایم حجم بارا رو محاسبه کنیم. ما چون نزدیک به تپه هستیم واکنش داریم روی تپه. بارهایی که درون تپه هستن نسبت به حاشیه تپه سنگین ترن. یعنی اگه از دوستم خواهش میکنم پشت سر من دقیق بگیره، من الان دقیقا از بغل حاشیه غرب شرق تپه دارم میزنم. ببینین واکنش چیه. ببین واکنش میاد میره سراغ تپه، میگه اگه باری هم اینجا هست، سنگین ترین بار اینه، نزدیک ترین بار و سنگین ترین بار تو خود این تپه هستش. خب دوستان، هرچی شما نزدیک تر برید، با دقت تر دستگاه بزنید، نقاطا عین یک صفحه شطرنجی که میچینید یک به یک کارش انجام. صفحه شطرنج چطوری هستش؟ مربع سیاه، مربع سفید، حالا جای سرباز، جای اسب، ردیف، اینا رو اینطوری برای شما توضیح میدم که حتی شما وقتی وارد اون محدوده باستانی شدید، عین یک صفحه شطرنج مهرهاتون رو میچینید، میدونید کجا بهترین نقطه است، سنگین ترین نقطه کجاست، سبوی ترین نقطه کجاست، و همینطور یواش یواش حتی اگر صدها نقطه درون این تپه باستانی باشه میشه کشفش کرد تا بزرگترین گوردخمه‌هایی یا بزرگترین ورودی هایی که درون خود بافت این تپه هستش. ما الان از فاصله دور داریم میگیریم. پای خود این تپه باستانی سنگ هایی با معماری بسیار ماهرانه کار شده، یعنی دور تا دور اطراف پایین خود تپه منتها علیه تپه با سنگ های بسیار بسیار زیبایی کار شده که بعد در پارت های بعدی انشالله توضیح میدیم که شما باید چیکار کنید و چطوری به دل هدف بزنید. دوستان عزیز، محیط های باستانی ها با دقت چک کنید. یک مثال من بزنم. حاله انرژی اشیاء باستان مثل یک پکیج دیواریه، مثل یک پکیج دیواری هستش. آقا شما حرارت میده، کل این اتاق قابل تو زمستون استراحت و خواب هستش، ولی خب نزدیک به خود پکیج بیشترین حرارته. حاله انرژی به این میگن شما باید بتونید حاله انرژی اشیاء برخواسته، چون گفتم بازم اینو تاکید میکنم، هر شیء باستانی بالای 100 سال که در زیر زمین یا توی همین تپه باستانی یا توی یک مقبره دفن بشه 10 متر مربع را آلوده میکنه. 10 متر مربع آلودگی داره. شما ببینید 10 در 10 آلوده است. 10 متر در 10 متر آلودگی اشیاء باستانه. شما باید بتونید این آلودگی ها در حدی کنید 1.5 در 1.5، 2 در 2، حالا بستگی به حجم اشیا داره تا شما بهترین بهره برداری اونجا کنید، به بهترین طریق بتونید اشیا را در کمترین فاصله زمانی با کمترین وقت زمان و با کمترین هزینه مالی در بیارید. دوستان، ما الان دوباره یه آموزش دیگه هم اینجا میدیم. ما الان میخوایم منتها علیه سمت غرب تپه رو بزنید. بازم از دوستان خواهش کنم پشت دست من وایسن. من از فاصله میخوام به صورت عمدی خود تپه رو رد کنم بیام سمت غرب تپه. باز میبینیم برگشت داریم به سمت خود تپه. میگه اگر حتی تو این زمین ها هم باری باشه، زمین های اطراف خود تپه، میگه حجم سنگینی بار درون تپه و حاشیه تپه، حالا ما نمیدونیم کجاست، بیشتر از سایر جاست. حجم انباشت اشیاء باستان درون این تپه نسبت به زمین های اطرافش بیشتره، ولی ما میتونیم زمین های اطراف هم یکی یکی چک کنیم، یکی یه دونه بریم جلو و اشیاء اونا رو هم در بیاریم. خب حالا شما دوستان بیاین به من ثابت کنید چه دستگاهی بهتر از دازینگ تو سطح این کره خاکی، تو این حالا کشورهای پیشرفته تا کشورهای جهان سومی گیر میاد که بهتر از دازینگ کار کنه، قدرتمندتر از دازینگ کار کنه و بتونه یک شعاع بسیار زیاد یا مثل یه پرگار در اختیار شما قرار بده آنالیز کنه و تقدیم شما کنه. ما نیازی نیست
حرکت کنیم. ما از همین فاصله داریم میزنیم. دنیای سفال اطراف پراکنده شده. الان من از دوستان خواهش میکنم یه دستگاه میخوایم به صورت آزمایشی اینجا رو به اینجا یه بخشش سکونتگاه بوده، یه بخشش قبرستانه. از دوستم خواهش میکنم همینطور با من که میاد جلو دقت کنه تا ما یکم بریم جلو و اشیاء بی‌نظیر یا اینجا بتونیم بگیریم. اینجا دنیایی از سفالهای رنگارنگ، سنگهای باستانی، شیشه های آبگینه. اینجا رو از دوستان خواهش میکنم بگیرن. ببین ما الان 500 این سفالهای پراکنده‌ای که در سطح ریختن، این نشون دهنده اینه که این تمام سنگایی که اینجا میبینید اینا محل ساخت و ساز، حالا بخشیش خیلی طول این قطعه رو به شمال تپه یه سازه تپه بیزی شکلی هستش، ولی تپه دستیه، تپه دستساز نیست، تپه طبیعیه. اینجا پر است از مقبره ها و دیوارهای باستان که هر کدوم دنیای خودش داره. ما از اینجا شروع میکنیم، یه دستگاه میده. ما الان داریم با خوراک نقره کیفیت بالای 99% کار میکنیم. طلا هم جایگزین میکنیم، میزنیم هم با طلا هم با نقره. ببین من به صورت تصادفی یک دستگاه کل اینجا رو میزنم. حالا تاشه‌های 1 کیلومتر باشه من پوششش میدم، تاشه‌ها 500 متر باشه، 2 کیلومتر باشه. الان ما برگشتیم رو به شمال تپه. ببین دوست عزیزم، من یه دستگاه اینجا خود تپه رو میزنم ببینم نزدیکترین شیئی که ما اینجا میتونیم به دست بیاریم کجا هستش. این دوست من ببین با توجه به دهنه 2 آنتن، از دوستان خواهش میکنم بیاد بالا سر من و دهنه 2 آنتن ورود خروجی 2 تا آنتن داشته باشه. با توجه به دهنه 2 آنتن که حدود 25-30 سانته، ببین دهنه خروجی آنتن اینجا، وقتی ببین دوست من ببین دستگاه جمع شده، بعد با توجه به ابعاد دهنه آنتن شما میتونید حدس بزنید اشیاء باستانیتون در چه فاصله هستش. الان ما نزدیکترین نقطه‌ای که ما اینجا پیدا کردیم و فلز نقره، حالا طلا میزنیم، وجود داره توش، تو فاصله بالای 100 متر. ببین چون فاصله الان هرچی دستگاه اگه دستمون در این حد باز بشه که شما با 1 کیلومتر 700-800 متر طرف هستی، شاید بیشتر، ولی اگر دست همینطور بیاد پایین، این میشه مثلا دیگه بسته به اون علم ریاضی و کارکرد شما داره. شما با توجه به فاصله بین دهنه 2 آنتن میتونید حدس بزنید شیء باستانی تو کجا. وقتی که دهنه آنتن میاد در حد 2-3 سانت، یعنی شما در 6-7 متری جنس قرار دارید، 5-6 متر جلوتر هستش. وقتی یعنی در این حد این داره با شما صحبت میکنه. فاصله بین 2 آنتن مساویه با مکانی که اشیاء شما دفنن، یا حالا بیشترشون در اعماقن، چون اینجا تمدن پیش از تاریخ هستش. دوستان عزیزم، یک به یک اینجا رو کاوش میکنیم، شمال، جنوب، غرب، شرق، شمال غربی، جنوب شرقی، جنوب غربی، شمال غربی، اینا رو یک به یک میزنیم. ولی خب هرچی فاصله باز میگم طولی شما بیشتر باشه، برد شما بیشتره. ما انشالله تعالی بازم میبینید دوستان یه تیکه دیگه سفال خطدار هستش. اگه دقت کنید یک خط منتعاله رو لبه است، ولی بعدی جلبک چیز نشسته دیگه، رسوب نشسته رو اینا که دیگه همش مثل سنگ به نظر میان. یعنی دنیایی از باستان اینجا خوابیده. دیواره جالبی اینجا هست که از دوستان خواهش کنید دیواره رو بگیره. این دیواره یه دیواره است به طول، حالا به کجا ختم میشه، یه دیواره طولی هستش. بعضی جاهاش با ملات کار شده، بعضی جاهاش نه. اینجا حتی دوستان به صورت تصادفی هم شما راه برید، بازم سفالای شکسته، انواع سفالای کوچیک بزرگ در دنیای رنگ‌های متفاوت اینجا هست. اینجا شما به صورت تصادفی هم راه برید، خدمت شما عرض کنم مهره ها و شاید یه سکه‌ای هم تو همین سطح پیدا کنید. پس وقتی میایین درون یک محیط باستان، بسیار علیرغم اینکه قدرتمندترین دستگاه دازینگ تو دستتون هستش، ولی خب بازم دقت کنید دوستان. ما چون الان تپه روبرومون هستش، این قسمت اگه دقت کنید اینجا مثل یک تختی بوده، یک تختگاهی بوده برای حالا
به چه دلیلی اینجا را شکلش رو به این طور در آوردن، صاف در آوردن. این تکه زیر پامون اگه دقت کنید اینجا را در یه محیط 5 در 25 متر اگه دقت کنید، حالا دلیلش چی هستش؟ اینجا را صاف کردن. چه دلیلی داره ما نمیدونیم، ولی حتما دلیلی بوده که اینجا را به خاطر حالا جایگاه افراد، جایگاه او فردی که ساکن این قسمت بوده، بالاخره به چه دلیل اینجا را به این شکل در آوردن، وسط شیب تپه را طوری کار کردن، صافش کردن مثل یک میدان فوتبال کوچیکی. دوستان عزیزم اینجا را هم دقت باید کنین. ما برمیگردیم و یه دستگاهی میخوایم همینجا رو بزنیم ببینیم اینجا چه خبره. الان چون ما مجبوریم زاویه‌مون رو نسبت به تپه تغییر بدیم، همونطور که می‌بینید تپه روبرومونه، ما مجبوریم برعکس وایسیم و که تپه تو مسیرمون نباشه. دوستان دنیای سفال‌های سیاه، سفال‌های رنگی، سفال‌های لعابدار، هر چیزی شما بگید اینجا پیدا میشه. خب ما میایم اینجا دوستان یک دستگاه اینجا میزنیم. ببین دوستان من اومدم اینجا از دوستان خواهش کنم یکم بیاد پایین‌تر از دوست فیلم بردارمون. اینجا رو ببین دقت کنید، اینجا دیگه خیلی صافه. ببینید مثل یک، اصلا مثل اینکه واقعا تپه رو تراش دادن. از دوستان خواهش میکنم به صورت نشسته یه نمایی از اینجا بگیره. ببین این یه تیکر چقدر جالب نسبت به شیب تپه اینجا رو کندن و اینجا رو به چه دلیل حالا صاف کردن دیگه تکنیک های باستان هستش. دنیای سفال هر جا قدم میذاری سفال های بسیار بسیار بی نظیر و عالی. خب ما اینجا یه دستگاه میزنیم ببینیم چه خبر هستش. ببین دوستان بلا فاصله اینقدر این محیط فرشار و پر هستش، بلا فاصله به ما مکان داد. ببین دوستان سرعت همگرایی آنتنا رو داشته باشید فوری. تا من میخوام چیز کنم آنتن دست راست من که روی نقطه باشه، آنتن دست چپ میاد جبران میکنه. آنتن دست چپ هم روی نقطه باشه، آنتن دست راست میاد به آمار رو میده که شما روی یک خط مستقیم وایسید. الان من رو خط مستقیم که دقیقا نقطه‌مون رو پیدا کنم. ببین با توجه به دهنه آنتن نقطه من باید 20 متری 30 متر، بین 20 تا 30 متر از من دور باشه. ما میریم اونجا که این نقطه رو پیدا کنیم. این همه نمیشه راه رفت این طول تا پیداش کنی، چون آرامشت به هم میخوره. اینجا شروع میکنیم به چی؟ به قدم زدن. دوستان بازم اینجا رو دقت کنید، دنیایی از سفالهای عجیب غریب لعابدار. این سفال لعابداره، این یکی نیست. و میریم جلو، جمع میکنیم 5 متر 6 متر 7 متر میریم جلوتر ببینیم چی هستش. خب میایم جلوتر، یه دستگاه دیگه از دوستان خواهش کنم اینجا بازم دقیقاً پشت دست منو بگیره. ببینید من میخوام عمدن از محیط رد بشم ببینم دستگاه چه. بله واکنش من روی سنگ دوستان اگه میتونه بیاره تو کادر. یه سنگ هستش بزرگه ولی حالا طبق چه کاربردی اونا اونجا گذاشتن میریم که مشاهده کنیم. ببین ما اینجاییم دیگه، میتونم اینجا آروم راه برم، دوستم میتونه با هم بیاد همینطوری. ولی من به شما عرض میکنم خواهشی که ازتون دارم شما سعی کنید راه رفتن رو 4-5 متری کار انجام بدید. حالا ما دیگه تخصصمونه، بالاخره کار زیاد کردیم و حرفه‌ایم توی کار. الان ما میریم جلوتر که ببینیم همینطور. ببین دوست من نزدیکتر، ببین هرچی داریم نزدیکتر میشیم اینجا هم داشته باش. ببین دنیای سفال تو یک 15 سانتی متر شاید کمتر. ببین چند تا تیکه سفال، این یک، این دو و این سه. ببین اینا یه جا ریخته. ببین چه خبر اینجا. خب من شروع میکنم به راه رفتن. ببین دوست من میایم جلو. ببین دوستان از دوست فیلم خواهش کنم آنتنا رو دقیق بگیره. میایم جلو. ببینید واکنش چیه دوستان. ببین واکنش چیه دوستان. من قفل کردم رو کار، الان قفلم رو کار. یعنی شما دقیقاً ببین از چه فاصله من راحت اومدم نقطه رو پیدا کردم. حالا اگه بخوای شکل سنگم بگیری از دوستان خواهش کنم از این نما بگیره پیش من، از نمای دور تا دورش بگیره و بیاد پیش من که نمای سنگ بهتر ببینید. با این محیط اطرافی که اینقدر جالب هستش و پر از اشیاء باستان،
شکل عجیبی هست، سنگ فرو رفته که تو دل تو دل طبیعت وجوده. از دوستان خواهش می‌کنم اینجا رو هم بگیرن ببینن این سنگ چقدر جالب هستش و شکل این سنگ بسیار بسیار عجیبه. از دوستان خواهش می‌کنم که بشینه و نمای این سنگ بگیری که مثل یک حالت حیوانی هستش، حالا تراشش چطور بوده این سنگ اینجاست و حالا بعد ما سر فرصت عمق گیری میکنیم و به شما جزئیات هم توضیح میدیم. ببین سرازیری تپه رو خودتون شیب تپه رو محاسبه کنید چه جایی تختگاه درست کردن و ادامه هم از دوستان خواهش میکنم ساختمون های قدیمی رو هم بگیرن. اینا هم آثاری از سنگ هایی که میبینید هم متعلق به بخشش مقبره های زیاد و آثاری از ساختمان ها و بناهای باستانی هستش. بعد ما الان بخوایم چون اینجا فعلا کار زیاد داریم بعد میایم عمق گیری همین نقطه رو انجام میدیم. دوستان نمای دیگر از تپه داشته باشین. حالا شما فکر کنید همین سنگ چقدر با تپه فاصله داره. اینجا از دوستان خواهش می‌کنم خود سنگ بگیر با این زیبایی و تپه رو تو کادر بیاره. ببین چقدر جالبه تپه باستانی درونه و این سنگی که با چه مهارتی اینجا کار شده. میریم رو نقطه های بعدی و آموزش های تخصصی تر. دوستان تکنیک های باستان ها بسیار پیچیدن، یعنی هر چیزی از باستان میشه مثلا چیز خیلی غیر منتظره ایه، نمیشه حساب کرد روی فرمول خاصی پیش رفتن. میبینید تو دل باستان اومدن رو همین سنگ مثلا یه چیزی تو دل این سنگ کار گذاشتن، تو دل این سنگی که الان اینجا ما داریم میبینیم. شاید اصلا خود باستان اینا سنگای چخماقی هن. دوستان بازم از دوستان خواهش میکنم که بیاد این سنگ به مرور زمان چون اینجا بارندگی زیاد بوده باعث شده این سنگ صیقلی روش بپره. سرمایه زیاد، منطقه پربارشی داریم اینجا منطقه زاگرس هستش، به شدت بارندگی ها زیاد بوده. این صاف بوده. حالا چه کاربردی داشته؟ گذشت هزاران سال باعث شده هنوز نمایی از خود صافی سنگ وجود داره، ولی خب گذشت زمان و بارش باران و برف و چیزای زیاد باعث شده اینجا اون چیز خودش از دست بده. میایم اینجا دوستان این ابزار سنگی هستش. دوستان اینا بهش میگن ابزار سنگی شکسته. یک سنگ قرمز، سنگی که آهن داره بوخو. این چون استحکام خیلی قوی داشتن این نوع سنگ ها آهن تا حدودی آهنه. سنگ قرمز جای دونیم بدون ترکیبات آهن هم داره. از اینا برای حالا چه کاربردی استفاده میکردن؟ برای بالاخره ابزار سنگی بودن، کاربردهای خاص باشه، از سایش مثلا دانه های کشاورزی تا تیز کردن شمشیرها و ادوات جنگی. خیلی باید دقت کنیم دوستان عزیزم. منطقه بسیار باستانی هستش. فقط خواهش میکنم دوستان با دازینگ جایی که میرید دیگه چیزی براتون مهم نباشه، طول و عرض و فاصله و اینا را کلن بیخیالش بشین، چون بیشترین قدرت و بیشترین گیرایی ها دازینگ در طول و عرض بسیار زیادی داره. بیشترین مسیر ما بازم در ادامه پارتامون چون منطقه بسیار بسیار باستانی مهمی هستش میایم اینجا که نکات آموزنده بسیار مهمی اینجا در این منطقه باستانی در خدمتون بذاریم. یک قبری باز بکنیم. اشیاء اینجا بالاخره دستگاه به ما مکان داده، اشیایی وجود داره. چند تا قطعه شی به شما تقدیم کنیم سر فرصت در پارتای بعدی و تکنیک ها را یک به یک به شما نشون بدیم. ولی دوستان حالا بعضی از نماها، بعضی از ساختارها خودشون پیدان. ببین الان ما یه دیواری اینجا داریم، دیوار باستان هستش، از اینجا ادامه داره، این کنج دیوار میاد تا اینجا، ولی اینجا دیگه رفته زیر خاک. ببین بعضی چیزها قابل رؤیت با چشم. زاویه رو ببین دوست من، اگه بگیره مثل یک ال انگلیسی، از بالا بگیره از اون زاویه بگیره دوستمون مثل یک ال انگلیسی هستش. از سنگ اول که اینجا هستش صاف میاد، سنگ دوم، سنگ سوم، چهارم و این یک بنایی که تو چشم میخوره. بعضی موقع خیلی از بناهای باستانی خروارها خاک روشونه. اونجاست که شما قدرت بی همتای دازینگا
با دستتون و با چشماتون لمس میکنید. بعضی مواقع میبینید یک زمین صافی هستش زیر دست تپه، نمیشه حساب کرد. اصلا شما به هیچی توجه نکنید، تمام چیزا بسپارید به دازینگ. میبینید دازینگ تو دل همین زمینی که هیچ گونه نشانه‌ای وجود نداره، هیچ گونه علائمی از باستان نداره، یک زمین صاف کشاورزی هستش. میبینید در زیر دست من اگر دقت کنید چیزی نیست، ولی میبینید بهترین اشیاء باستان، حالا چه طلا چه نقره، در دل چنین مکانهایی یافت میشه. شما در 1 کیلومتری مکان هستید، دیگه ترس و لرز به دلت راه نده، از همونجا بزن. من همین الان همین زمین رو میخوام یه دستگاه بزنم، اونم رو فلز نقره. ببین من رو فلز نقره یه سنس میکنم، میام بالا. ببین میگه فلز نقره ای تو این زمین نیست. حالا من نمیدونم طلایی چیزی هست، ولی میگه نقره ای اینجا وجود نداره. به محض اینکه من برمیگردم تو حاشیه تپه میخوام بزنم، چون رودخونه هم دقیقاً از زیر تپه رد میشه، به محض اینکه تپه میاد تو تیررس حتی یکی از آنتنای من، ببین دازین قدرتش اینه، هر نقطه بیاد در تیررس یک آنتنه، چه آنتن چپ چه آنتن راست، بلا فاصله آنتن بعدی جبران میکنه. الان من به صورت حالا طبیعی من دست چپم نزدیک به تپه است، ببین چه اتفاقی میفته، بلا فاصله آنتن راست واکنش رو میگه بله تپه جنست اونجاست، بلا فاصله تو کسری از ثانیه. اینه که قدرت دازینگ همه دوستانا حیرت زده میکنه. ولی متاسفانه تو کشورهای جهان سوم و کشورهایی که بیشتر دست خرید و فروش دستگاه های دیجیتالی بازه و بازار اینا رونق داره، متاسفانه قدرت دازینگ رو نمیدونن چیه. شما هیچ وقت با یک دستگاه دازینگ به جز دازینگ با هر دستگاه دیگه بخواین یک تپه‌ای به همین وسعت رو کاوش کنید، حداقل 1 روز کامل 2 روز طول میکشه تا شما بخواین یک تپه 100 در 100 متر کامل دقیق آنالیز کنید چیزی داره یا نداره. ولی دازینگ از همینجا داره به شما آمار میده در 500 متری، با علیرغم اینکه زبون شما هست، چشم هم داره با شما صحبت میکنه، هم شما خودتون با چشماتون دارید میبینید، هم داره باتون حرف میزنی که آقا دهنه آنتنت اینقدر باز شده، شما در 50 متری هستی، اینقدر باز شده در 100 متری، اینقدر هستی در 300 متری، اینقدر هستی در 1 کیلومتری. بالاخره اینا زبان دازینگی که باید به درستی فهمیده بشه و اجرا بشه. منطقه ای که اومدیم چندین ساعت رانندگی کردیم تا رسیدیم، امیدواریم اینجا مورد توجهتون قرار بگیره، چون اینجا پارتای بسیار زیبایی براتون میذاریم، چه برای فلز طلا و چه برای فلز نقره. میخوایم اینجا دست به کاوش بزنیم و به شما نشون بدیم که چنین مناطقی حاوی چه دستاوردهای بزرگ تاریخی هستن و به امپراتوری ایران خودمون به نوعی بنازیم و لذت ببریم که چنین امپراتوری بزرگی داشت ایران بزرگ ما. و چقدر دلنشین هست که وقتی صحبت از تمدن ها میشه، تمدن ایران، تمدن یونان، تمدن روم، تمدن مصر، اینا به شوخی بردار نیست، صحبت از چندین هزار سال دوستان عزیزم. پس خواهش میکنم با دقت پارتا را دنبال کنیم. ما هم یک به یک فرمول ها را چه تو ردیابی، چه تو نقطه زنی و چه تو عمقگیری، اینا رو یک به یک به شما نشون میدیم. همونطوری که خدمتون عرض کردم، بارها هم توضیح دادم، چون اینترنت 3 ماه قطع بوده، شاید دوستان بالاخره ندونن، وقتی شما روی یک نقطه قرار گرفتید و نقطه‌تون رو پیدا کردید، مثل همین نقطه‌ای که ما اینجا پیدا کردیم، ما نقطه‌ای که اینجا پیدا کردیم، از دوستان خواهش میکنم بازم تشریف بیاره. ما چون تو یک محیط خاکی، محیط صخره‌ای و محیط خاکی متفاوت هستش، ما میریم اینجا که یک عمقگیری از خود نقطه میکنیم، چون الان شرایط برامون پیش اومده که بتونیم نقطه رو دقیق بزنیم و عمقگیری کنیم. ما جایی که به ما داده یک سنگ، و دوستان خیلی احتیاط کنین، اینجا لیزه. از دوست فیلمبردار من خواهش میکنم محتاط باش، اینجا خیلی لیزه. دنیایی از سنگ های ویژه. این دوستان اگه دقت کنید، این سنگ خیلی شبیه به
شهاب سنگ هستش. ببینید دنیای باستان علاقه به سنگ های عجیب و غریب هم داشتن. حتی یه شهاب سنگ باستانی شما ممکنه پیدا کنید، این عین شهاب سنگ به این بزرگی که به صورت تصادفی سر راه ما صرف شده که اینم میبریم چوگالی میگیریم و به شما دوستان میگیم. دوستان میریم اینجا که برای شما یه عمق گیری کنیم و توضیح بدیم عمق گیری یعنی چه. دنیای باستان به شاید شما بیان یه شهاب سنگ باستانی کندریت آکندریت سنگی آنی چیزی پیدا کنید و به دردتون بخور. خب دوستان ما این قطعه که باید با خودمون ببریمیش و احتمال هست شهاب سنگ باشه دوستان، خارای بسیار بسیار تیزی داره اینجا، خیلی باید احتیاط کنید. خب نقطه ای ما میبینید در منتهی علیه دست شمال غرب شمال شرق تپه هستش. از دوستان خواهش میکنم اینجا پشت دستم ببینید چطور دارم میزنم. ببین دوستان دهنه آنتن به هم اومده، میگه نقطه شما بسیار نزدیک. من حرکت میکنم تا قفل سینه رو بگیرم. ببین دوستان اینجا من قفل سینه رو گرفتم، درست؟ میرم جلو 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 جلو جلو. ببین دوستان اینجا شروع میخواد بکنه باز بشه دستگاه. همین که من میام عقب قفل شد، دوباره نگاه کن میخواد باز بشه، ولی من با یه عقب اومدن دوباره جبران میکنم. ما اشیایی داریم که دو طرف این سنگ پنهون هستن. اینجا هم یکی دیگه. ببین چه سرعت واگرایی داره، همگرایی داره دستگاه. ببین دوستان یه نقطه از جنوب به شمال میزنیم. ببین دوستان ببین سرعت واگرایی. یه نقطه از شمال به جنوب میزنیم، میخوایم ابعاد کارمون رو در بیاریم. ببین دوستان یه نقطه از غرب به شرق میزنیم. از دوستان خواهش میکنم به این قفل شدن دستگاه رو کامل بگیره، بیاد نزدیک از پشت سر من. ببین دوستان دوباره من میرم جلو، یعنی دقیقاً مربعی و یه نقطه هم از شرق به غرب. حالا این سنگم اینجاست، اینم معمایی هستش نمیدونم چیه که باید بیایم از پشت شروع کنیم. بله از اینجا ببین دور تا دور ما شده یک نقطه سنگی که به این زیبایی تراش خورده. حالا مثل یه حیوان نشسته، مثل یه سگی چیزی هستش که چند پاته زده، مشخص مثل یه سگه فرض کن. خب اگه دقت کنیم یک جوغن دیواری هم درون خود بدنشه. اینا رو دقت کنید دوستان. ما میایم اینجا عمق گیری میکنیم. من روی خود سنگ وای میسم دوستان و عمق دقیق ببین، من روی خود هدفم عمق گیری میکنم. آنتن دست چپ روی زمین، آنتن دست راست بالا، به ازای هر دور خلاف عقربه ساعت 1 متر. از دوستان خواهش من آنتنا بگیری که مترها رو حساب کنیم. در مناطق صخره‌ای به ازای هر دور دست چپ روی مرکز نقطه که 4 بار قفل سینه به شما داده، دست راست بالا به ازای هر دور خلاف عقربه ساعت 1 متر. از دوستان خواهش من زوم کنه روی برگشت آنتن ببینه چند متر ما اینجا عمق داریم. اینجا چون محیط خاکی هستش به ازای هر دور 1.5 متر حساب میشه، ولی محیط صخره 1 متر به ازای هر دور. ببین دوستان اینجا میشه 1.5 به علاوه 10-15 سانت، 1.60 تا 1.70 تا ما اینجا به اشیاء مورد نظرمون میرسید. پس گفتم دوستان در مناطق صخره‌ای وقتی میخواین رفتین یه جایی صخره‌ای کامل بود، خاصی عمق گیری کنید، دست چپتون روی هدف بود، دست راست اومد بالا، به ازای هر دور خلاف عقربه ساعت میشه 1 متر. ولی در محیط‌های خاکی، محیط‌های دشت، تپه به ازای هر دور میشه 1.5 متر. الان ما دوباره یه عمق گیری هم پایین سنگ انجام میدیم. قاعدتاً عمقا چون باید یکم متغیر باشه، چون ما تو شیبیم. از دوستان خواهش من از زیر بیاد بگیره، از زیر دست من بیاد جلوتر، دوست فیلم بردارون بیاد جلو. خب بشین و دقیقاً ببین از اینجا بگیر که دست من آنتن دست چپم روی زمین روی وسط نقطه است و اینجا آنتن الان از زیر بگیر که من به ازای هر دور خلاف عقربه ساعت متراژ ما عمق ما به دست بیارم. ببین دوستان به ازای هر دور، ببین دوستان اینجا 1.5 متر. دلیلش چیه؟ دلیلش شیب
ملایم تپه است. ما در عمق 1.5 متر تا 1.70 سانت اینجا به اشیاء باستانی بسیار بسیار مهمی میرسیم. دوستان در ادامه با ما باشید. عزیزان من، ببینید دیواره های باستان خودنمایی میکنن در این محیط باستانی. دیواره های باستانی که الان حالا اتاقی بوده چی بوده نمیدونیم، ولی طول عرض بسیار زیادی داره که در پارتای دیگه خدمتتون عرض کنیم که چطوری باید بگیرید. ما این تکرن که انرژی تاریک بهمون هدیه داده و 100% یه شهاب سنگ هستش میبریم، چگالی میگیریم. خدمت دوستان دوباره چگالی ها توی پارت دیگه سریع میگم که سنگ هایی که میبینید در محیط باستان چطوری چگالی بگیرید که بتونید بهترین استفاده رو ببرید. بالاخره دنیای باستان بوده، رو سنگ هم حساس بودن، بسیار سنگ شناس های حرفه‌ای بودن. ممکن این شهاب سنگ مثلا 2000 سال پیشه، ولی خب اینا پیدا کردن آوردن، حالا ما بالاخره به صورت تقدیمی از انرژی تاریک هست به ما از تمدن باستان. اینا چگالی میگیریم و خدمتتون عرض میکنیم. دوستان محیط باستان رو جدی بگیرید. محیط باستان شوخی نیست. بیایید محیط باستان دستگاه دازینگتون و 2 تا خوراک طلا و نقره همراهتون باشه همیشه که بتونید بزنید. اگر علاقه‌مند به چیز هستید، چون 7 جوش هم فلز باستانه، 3 جوش فلز باستانه، مفرق هم فلز باستانه، میتونید مفرق هم با خودتون بیارید. مفرق هم که بیارید، چون به چه دلیل میگم دیگه نیازی نیست شما 7 جوش رو بیارید فلز 7 جوش، چون ترکیب 7 جوش 13% 7 فلز مختلفه، 13% طلا داره، 13% هم نقره داره. پس شما به راحتی میتونید پیداش کنید، چه با نقره چه با طلا اون فلزا میتونید پیدا کنید. پس شما خوراک طلا همراهتون باشه، خوراک نقره و خوراک مفرق چنانچه خوشتون میاد. ولی بعضی موقع میبینید شما با یک خوراک زدی طلا یا نقره، به میکسی از اشیاء باستان خوردی. طلا هست، نقره هست، مفرق هست، 7 جوش هست و مهره های باستانی و چه چیزهای بسیار مهمی. دوستان در ادامه پارتای بعد، چون منطقه بسیار باستانی آموزنده هستش و تو دل تاریخیم، تو یک عظمت باستانی نمیشه به زبون آورد که این منطقه چیه. انشالله بتونم توری بذارم که دوستان با چه جایی آشنا کنم، بیان دستگاه بزنن از نزدیک ببینن قدرت دستگاه زنیش رو، که ببینیم چطور کار میکنن. ما تمام این پارتایی که داریم میگیریم فقط به دلیل اینه که قدرت طی 30 سال تا 28 سال قدرت دازینگ رو درک کردیم و هدایای بسیار بسیار بزرگی با کمک کیهان هستی این دستگاه دازینگ به ما تقدیم کرده و ما بسیار خوشحالیم که این علم رو در اختیار دوستداران سراسر جهان دوزینگ بذاریم که میدونن قدرت دوزینگ چیه و لمسش خواهند کرد. دوستان در پارتای بعدی بسیار نکات ویژه میگیم، با ما باشید که بتونیم گام های مثبتی رو به پیروزی برداریم. دوستان ما با این شهاب سنگ این قسمت رو به پایان میرسونیم و شما را به ایزد منان میسپاریم. مانا و پایدار باشید. انشالله که این چگالیش در بیاد و درست در بیاد و چنانچه فروختیم پول این تیکه سنگ کلن هزینه دوستان کانال میشه، به هر کدومش یک کادو خواهیم داد. دوستان مانا و پایدار باشید.